درود بر شما دوستان، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. من اومدم اینجا کنترل پی رو زدم که بقیه کی فریم ها رو شما بتونید ببینید. کی فریم های البته مربوط به پوزیشن، چون یه سری کی فریم به وجود آوردم برای اینکه بتونیم یک سری دسترسی ها داشته باشیم. قرار منوی ادیت رو توضیح بدیم بهتون. خیلی سریع میریم سراغ توضیحات. اولین گزینه‌ای که داره undo extract edit هستش و دوستان عزیزم این undo extract edit که نوشته فقط قسمت آندوش مهمه. extract edit آخرین کاریه که شما انجام دادید. خب مثلا امکان داره مثلا من اگر اینجا بیام یک کی فریم ایجاد کنم، کنترل سی کنترل وی بزنم، ببخشید کی فریم رو اینجا کنترل سی کنترل وی بزنم، اینم همینطور. خب کاری که میکنه اینجا اینه که میشه undo paste کی فریم، یعنی این کی فریم رو برگردونم برات خب به حالت عقب. پس اسم آخرین کاری که انجام میده رو برای شما انجام دادین رو براتون مینویسه. یه دونه اینجا نوشته can't redo. خب من اگر کنترل زد بزنم اون باید تبدیل بشه به ریدو. خب و اسم پیست کی فریم که بهتون گفتم همین کاری که انجام دادیم رو براتون جلوش بنویسه. اگر هر کار دیگه انجام داده باشم به جای جلوی این ریدو یا آندو اسم اونو مینویسه. خب چیکار میکنه؟ کاری که الان اینو من پاک کردم اینجا، خب اینو برای من برمیگردونه. به همین سادگی برگشت. گزینه بعدی هیستوریه. تمام کارهایی که من این مدت انجام دادم، خب برای اینکه تنظیماتی رو اعمال کنم که شما اینجا بتونید این منوها رو با دقت بهتری متوجه بشید، که مثلا نمونهش هیستوریه که یه سری لیست داخلش داشته باشه، برای شما نوشته. اینجا من به جای اینکه 10 بار کنترل زد بزنم میتونم برگردم به حرکت 10 تا قبل خودم. اینجا به جای اینکه مثلا بیام 20 تا بزنم میتونم 20 تا برم عقب. همینجوری هر تغییری انجام بدم اینجا برای من ضبط میشه تا یه تعداد خاصی. گزینه بعدی کات هستش و کپی، نیاز به توضیح نداره. کنترل ایکس مخفف کات هستش و کنترل سی مخفف کپی کردن. کات کردن رو که همون میدونیم، یعنی اینه که برش بدیم از یه جای برداریم و دیگه توی جای قبلی خودش نباشه و جای دیگه جایگذاری کنیم و پیستش کنیم. کپی کردن همونه، فقط اون چیزی که جای قبلی کپیش کردیم و برش داشتیم دیگه از اونجا برداشته نمیشه، سر جاش هستش ولی یه کپی ازش گرفتیم. این یک توضیح مختصر و مفید که قطعا هم خودتون میدونید، نیاز به توضیح بیشتر من نداره. هیچ کدوم از اینا رو من توصیه نمی‌کنم بیان از این منو انتخاب کنید. ما فقط داریم منوها رو به خاطر این سری توضیح میدیم که نیاز به توضیح اضافه نداره. مثلا شما کنترل زد خودتون بلدید دیگه، نمیاد اینجا که آندو، کنترل شیفت زد میشه ریدو و کنترل زد میشه آندو و اینا چیزایی هستش که نیاز به توضیح اضافه نداره. دوستان عزیزم خیلی ساده همه ما اینا رو بلدیم. کپی ویت پراپرتی لینک، کپی ویت ریلیتیو پراپرتی لینک. این چه؟ شما یک فایلی دارید داخل صفحه، میخواید کپی ازش بگیرید و وقتی که فایل اصلیتون رو هر تغییرش اعمال کردید، اون فایل کپی هم تغییرش دقیقاً مو به مو اعمال بشه. این میشه کپی ویت پراپرتی لینک. خب به هم دیگه وصلن. خب ولی توی گزینه دوم همونه دقیقاً، فقط فرقش اینه این یکی مو به مو نیست. مثلا میاد این توی پوزیشن x، مثلا این یکی توی پوزیشن x فلانه، مثلا این تو پوزیشن 100 اون تو پوزیشن 500. خب قرار نیست وقتی این بالایی اگه باشه باید جفتشون توی پوزیشن باشن، ولی این یکی پایینیه نیازی جفتش توی پوزیشن باشه. میتونه پوزیشن ها متفاوت باشه ولی حرکت همدیگه رو تقلید کنه، حرکت اولی رو اصلی رو تقلید کنه، حرکت همدیگه رو. گزینه بعدی کپی اکسپرشن آنلی هستش. اکسپرشن چیه و چه کاربردی داره؟ اولا اکسپرشن رو بشناسید. حالا من در مورد کپیش الان میخوام توضیح بدم، ولی اکسپرشن رو بشناسید. شما یک سری کار قرار توی نرم افزار انجام بدید. ببخشید من خیلی سریع و تندم توضیح میدم، هر جایی که متوجه نشید توی کامنت ها میتونید بپرسید، مجددا براتون توضیحش میدم. یک سری کد ها هستن، یک سری اسکریپت ها هستن که کار ما رو راحت میکنن. یعنی چی؟ من میخوام یک کانتداون یا یک تایمر بسازم که از 0 شروع کنه تا 100 بره یا از 100 شروع کنه تا 0 بیاد، برعکس هر چیزی. خب اگه بخوام همینجوری تو نرم افزار بسازم که بیام کلی کی فریم بسازم و کلی وقت خودمو بگیرم و شاید بیشتر از 2 ساعت 1 ساعت و نیم وقت منو بگیری که بخوام همچین چیزی رو بسازم، خب به جای این همه اینی که وقتمو بگیرم پروژه رو سنگین کنم، میام اینجا مثلا میگم آلت رو نگه میدارم، روی این کلیک میکنم، یک محیط اکسپرشن نویسی اینجا برای من باز میشه. میشینم و اکسپرشنمو طبق چیزی که میدونم مینویسم. الان با اینکه من اکسپرشن خاصی نداشتم اینجا و ننوشتم، خب میتونم مثلا میگم بیام اینجا و میبینید توی این گزینه خب اگه اکسپرشن نوشته باشم این گزینه برای من فعال میشه. خب این اکسپرشن این چیزی که دارم اینجا رو برای من کپیش میکنه. اگر بیام روی اون مثلا پراپرتی که دارم، مثلا پوزیشن، الان اینجا ولیوی من مقداری که من دادم به پوزیشن دادم و اینجا وقتی روی پوزیشن بیستم کپی اکسپرشن آنلی برای من فعال میشه و میتونم این رو بیام توی گزینه بعدی بیام و
پیستش کنم، میبینید که اینجا پیست شد همون و کافیه که من آلتو بگیرم و روی این کلیک کنم، میبینید که این برای من ظاهر میشه. این یک توضیح مختصر و مفید راجع به اکسپرشن و این کپی اکسپرشن چی هستش. خب گزینه بعدی ببینیم چیه، پیست و کلیر. پیست که خب مشخصه دیگه، نیاز به توضیح نداره، هر چیزی کپی کردین رو میتونید با استفاده از این جایگذاری یا پیست کنید. کلیر، من این رو خیلی خورده و ایراد میتونم از نرم افزار بگیرم که اصلا این چیه نوشتن. کلیر برای چی؟ شما وقتی میانبرش هم دیلیت، همون دیلیت رو بنویسید دیگه، اصلا نیاز نداره که کلیر بنویسید. من الان اینجا به جای اینکه بیام از اینم استفاده کنم، همون میانبرش لایه میخوام پاک کنم میزنم رو دیلیت پاکش میکنم، نمیخوام کنترل زد میزنم برمیگرده. به همین سادگی نیاز این همه منو رو با هم بالا و پایین کنم. گزینه بعدی داپلیکیت که خیلی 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 پرکاربرد توی نرم افزار. کنترل دی هست میانبرش و من همیشه از اون استفاده میکنم و خیلی زیاد. یک فایلی دارید و میخواید ازش کپی بگیرید و خیلی هم استفاده داره، کنترل دی رو که بزنید این کارو براتون انجام میده، یعنی کپی میگیره. اگر هم که بخواید گزینه دقیقاً زیر عرض به حضورتون کنم که داپلیکیت ازش به اسم اسپلیت برای بریدنه. خب اگر من بیام میانبرش استفاده کنم کنترل شیفت دی یا اصلا خودشو بزنم، مثلا من این فایل رو انتخاب کردم، این لایه رو انتخاب کردم، اسپلیت رو بزنم میتونه اینو برای من ببره. ولی دقت کنید وقتی لایه رو انتخاب کردید فقط خودشو میبره. ولی نگاه کنید الان اینجا من یه جای وایسم این چند تا لایه رو بکشم رو هم دیگه، ببخشید. خب من هیچ کدومش انتخاب نکردم، یعنی یک فضای خالی رو الان انتخاب کردم. میبینید یک فضای خالی. خب ادیتو که بزنم، اسپلیت لیر رو بزنم، همه رو با هم دیگه برام میبره. پس دقت کنید اگه خالی بزنید امکان داره یه پروژه رو بزنید کلا نابود کنید. میبینید به اشتباها فکر میکنید روی یه لایه ایستادید و میخواید اسپلیتش کنید ولی انتخابش نکردید، اسپلیت رو میزنید و همینجوری میرید جلو، هم کاراتون رو انجام میدید، برمیگردید عقب میبینید اوه کل لایه ها رو خراب کردید. پس روی مسئله خیلی دقت کنید توی اسپلیت کردن. حتما لایه مد نظرتون رو انتخاب کنید. لیفت ورک اریا، من این ورک اریا رو انتخاب میکنم، کل این فضای اینجا رو برای من با لیفت کردن خالی میکنه، یعنی میبره بیرون از محیط اریای من، اینجا رو لیفت میکنه میبره بیرون. اگرم بخوام خب برش گردونم اون فضا رو پر کنه پوشش بده، میام از گزینه اکسترکت ورک اریا استفاده میکنم و فضا رو برای من پوشش میده. برای بعضی لایه‌های خاص کاربرد داره و کاربردهای همه اینا رو به صورت حرفه‌ای‌تر جلوتر به شما عزیزان توضیح میدیم و بریم ببینیم. ببخشید من تایملاین این محیط کامپوزیشن شلخته همینجوری گذاشتم، صرفا بحث آموزش کاری ما با محیط کامپوزیشن نداریم در حال حاضر، فقط میخوایم توضیحات رو دقیق و مو به مو با هم دیگه بررسی کنیم. گزینه سلکت آل رو داره. خب همچین چیز پیچیده و خفنی نیست، سلکت آل همه رو با هم دیگه انتخاب میکنه. من اگه بخوام این سلکت آل رو بزنم میام اینجا توی این محیط کلیک میکنم و کنترل آ رو میزنم، همین کارو برای من انجام میده، یعنی کنترل و ای. و گزینه دی سلکت آل هم خب دیگه همه رو غیر فعال میکنه. خب من به جای اینکه بیام همه رو اینجوری غیر فعال کنم کافی یه کلیک خالی اینجا کنم خودش غیر فعال میشه، نیاز نداره که اصلا همچین میانبری استفاده کنم، حتی کنترل شیفت ای هم نمیخواد بزنم. لیبل رو داریم اینجا. لیبل چیه بچا؟ این رنگ هایی که اینجا میبینید لیبله. مثلا این رنگ من، خب الان ببینم این چه رنگیه، این لیبل رو میتونید از اینجا هم بهش دسترسی دارید، اینو بزنید دسترسی دارید. من این فایل رو انتخاب میکنم، این لایه رو ادیتو میزنم، لیبل رو میزنم، مثلا لیبلش رو میکنم رد، ببخشید لیبلش رو میکنم چون رد خیلی هست یه چیز دیگه بذارم یلو. خب میذارم زرد، اینم میذارم یلو، یعنی این یکی لیبلم یلو. دو تا یلو دارم اینجا. برای چه کاری کاربرد داره؟ برای اینی که یک سری از پروژه ها رو ما داریم خیلی سنگینن، میایم و با این کار باعث میشیم که مثلا آقا میگیم تمام متن ها قرمز بشن، تمام فوتیج هایی که فرمتش مثلا MP4 فلان رنگ بشن و اینجوری میتونیم برای خودمون دسته‌بندی کنیم و خیلی کار مرتب کنیم. برای مرتب کاریه و خیلی کاربرد داره اینا. و خب مثلا الان من اینجا اومدم زرد رو الان اینجا انتخاب کردم، لیبل زرد رو. اگر من اینجا بزنم select label group، هر چی که زرده رو تا پایین برای من انتخاب میکنه. اگر قرمز رو انتخاب کنم و اینو بزنم، نگاه کنید هر چی که قرمز رو برای من انتخاب میکنه تا پایین و میتونم یه دفعه بیام روی تمام متنام این فلان چیزو اعمال کنم یا بیام با هم دیگه گروپشون کنم یا هر چیزی، یه کامپوزیشن پری کامپ ازش بسازم یا هر چیز دیگه. پس اینم از این توضیح و select keyframe label group. خب اینم دوستان که دیگه دیدید تو زیر مجموعه select keyframe label group. من اگه یک کیفریم رو انتخاب کنم و
ببخشید بذارید من اینا همه کنترل آ بزنم، پی رو بزنم، همه کی فریم ها دیده بشن، ادیت رو بزنم و یک کی فریم رو انتخاب کنم، البته بعد ادیت رو بزنم، اینجا برای من فعال میشه. میگه آن سلکتد لایر، میگه هر چیزی که روی این لایه است برات انتخاب کنم. خب میاد دو تا رو انتخاب میکنه. بقیه گزینه‌ها هم به همین منوال، میگه آن آل لایر همه رو انتخاب کنم یا هر چی دیگه پایین ویزیبل کی فریم آن سلکتد لایر، مثلا کی فریم هایی که شوان، که کی فریم هایی که نمایش داده شدن، ویزیبل ان هاید نیستن، یا ویزیبل کی فریم آن آل لایرز. همینا که دیگه مشخصه، نیاز به توضیح نداره. یه گزینه پرج داریم که خب میتونید با اینجا حافظه کش کامپیوترتون رو پاک کنید. اینجا من پیشنهاد میکنم برای پروژه‌ای که مقدار سنگینن هر چند مثلا دقیقه یه بار بیایید اینجا آل مموری اند دیسک کش رو بزنید و تمام اون حافظه موقت رو پاک میکنه و اون گیر کردن نرم افزار یکم از بین میره و نرم افزار رو براتون کمی سبکتر میکنه. ادیت اوریجینال داره. خب ببینید چی هستش این ادیت اوریجینال. الان به احتمال زیاد ما دسترسی بهش داریم البته، ولی خب جای خاصی نمیره این ادیت اوریجینال بزنم. ببینید اگر فایل PSD اینجا داشته باشید، فایل ایلستریتور داشته باشید، فایلی که نرم افزارش روی کامپیوتر شما وجود داشته باشید، اینجا وقتی ادیت اوریجینال رو میزنید دیگه نیازی به نرم افزارتون رو باز کنید، برید تو اون فایل رو تغییر بدید، بعد دوباره بیاید توی افتر افکت، از همینجا مستقیما فایل باز میشه توی فتوشاپ، توی ایلستریتور یا هر نرم افزار دیگه‌ای که نرم افزار اوریجینالش هست. بعد وقتی که باز شد توی نرم افزاری که کنترل اس بزنید ذخیره کنید، همینجا دیگه ذخیره میشه، دیگه نیازی نیست کار دیگه انجام بدید. نرم افزار رو ضرب در میزنید، کارتون رو ادامه میدید. ادیتینگ ادوبی آدیشن، اینم همونه دقیقاً، فقط برای ادوبی آدیشن. یعنی یک موزیک داریم، فایل موسیقی، فایل صوتی که اینجا داخل نرم افزار داریم، همین کارو مثلا میبریم، مثلا میگیم اینجا فایل نویز داره، من نرم فایل رو جدا ادیت کنم دوباره برگردونم، مستقیما همینجا توی نرم افزار ادوبی آدیشن بازش میکنم و بعد اینی که توی نرم افزار ادوبی آدیشن بازش کردم میام و تغییرات رو لحاظ میکنم و یس کنترل اس میزنم، ذخیره میشه همینجا و فایلم توی قسمت اصلی تغییر کرده. قطعا دقت داشته باشید این مسئله رو. یه موقع دارین این کارا رو انجام میدید میتونید از فایلاتون قبلش یه کپی بگیرید، چون اون فایل اصلی رو براتون تغییر میده. این رو لحاظ کنید توی ذهنتون حتما که یه موقع به مشکل بر نخورید. تمپلیت رو داره. بعضی موقع پروژه ایجاد کردید، میخواید یک پروژه رو مدیریت کنید و هر بار نمیخواید یک تنظیمات جدیدی رو اعمال کنید، چه تنظیمات رندر، چه تنظیمات یه سری پخش کامپوزیشن. اینجا میاید ادیت رو میزنید، تنظیماتتون رو لحاظ میکنید، سیوش میکنید، دیگه وقتی که پروژهتون باز بشه تمپلیت رو استفاده میکنید و نمیایید مثل اینی که مثلا میگه آقا دیدید توی بعضی از موقعی که دارید کامپوزیشن جدید ایجاد میکنید توی تنظیمات اولیه‌اش نوشته مثلا مناسب یوتیوب فلان، خب اینجا براتون از قبل پیش خودتون طراحی میکنید، دیگه نمیخواد از بین اونها انتخاب کنید یا تنظیم اولیه انجام. میگه آقا همه‌شو مثلا بزن روی این پیش‌فرضی که خودم گذاشتم و اسم پیش‌فرض رو ذخیره میکنید، هر بار میخواید اونو میارید. و این از تمپلیت. پریفرنسز داره. پریفرنسز خیلی مهمه ولی خب الان من بهتون توضیح نمیدم، یک جلسه دیگه براش باید وقت بذارم، خیلی طولانیه و تنظیمات اصلی نرم افزار هستش، حتما باید اینو یاد بگیریم، خیلی مهمه و خب خیلی زمان برم هست. سینک ستینگ رو داره. شما برای اینی که مثلا نرم افزار افتر افکتتون روی یه لپتاپ دیگه، روی کامپیوتر دیگه، روی چند تا لایسنسش هست و فعاله و میخواید که تنظیماتش سینک بشه با هم دیگه و تمام کاری که تو تنظیمات انجام دادید روی همه اونها هم اعمال شده باشه و اینجا سینکش میکنید. فقط نیازی که اکانت ادوبی داشته باشید و لایسنس رو روی اون اکانت زده باشید و به این نرم افزارها متصلش کرده باشید، اینجوری کارتون راه میفته. کیبورد شورتکات رو داره. شورتکات ها رو میاره که هر کدوم از به قول معروف کیبورد کلیدای کیبورد شما چه کاری برای شما انجام میده. مثلا اینجا نوشته F12 F1 نمیدونم عرض به حضورتون کنم دکمه 1 2 3 4 هر کدوم چی کار میکنه و همه رو به شما توضیح داده. اینجا براتون کلیدای ترکیبی رو نوشته. من توی نرم افزار قبلی که آموزش میدادم خیلی میپرسیدن آقا این شورتکات ها رو من چطوری میتونم داشته باشم. آقا شورتکات ها مثلا این نرم افزار افتر افکت اینا همش اینجاست دیگه، نیازی از من بپرسید، خودتون هم میتونید تغییر بدین و شخصی سازی کنید به همین سادگی. من توضیح دیگه ندم راجع به این. گزینه آخرم پیست موکا ماسک رو داره. توی نرم افزار موکا که یک نرم افزار ترکینگ ویدیو هستش که قطعاً در آینده قراره بهش برسیم و توضیح بدیم، یک نرم افزار مجزا هستش. میتونید فایلی رو که ماسکش کردید بیارید اینجا و عرض به حضورتون کنم که
اون فایل رو داخل نرم افزار افتر افکتتون لایه‌های ماسکش رو اینجا اجرا کنید. به همین سادگی، چیزی بیشتر از این نیست که بهتون توضیح بدم. فقط از منوی ادیت جنرال میمونه که جنرال باید که چیز ببخشید پرفرنسز میمونه که یک قسمت جداگانه باید براش ضبط کنیم و به صورت کامل مو به مو همش رو بهتون توضیح بدیم. چیز دیگه این نمیمونه. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا درود دیگر، بدرود دوستان جان.